سلام به شمایی که چند لحظه از شتاب روزمره فاصله گرفتی و به دنیای واژه‌های قدم گذاشتی که قرن‌هاست با دل انسان‌ها داره حرف میزنه. گاهی در میون هزاران اتفاق زندگی یک جمله، یک شعر یا یک نگاه میتونه دوباره چراغی درون ما روشن کنه. امیدوارم این لحظاتی که کنار همدیگه هستیم برای شما آرامش، وضوح فکر و نیروی تازه برای ادامه مسیر زندگی به همراه داشته باشه. خدایا در این لحظه دلهایی رو که خسته از انتظار هستن و با نشونه های امید نوازش کن. راه کسایی که میون انتخاب ها و نگرانی ها درموندن روشن‌تر از همیشه نشونشون بده. به خونه هامون آرامش بده که از درون بجوشه، نه فقط از تغییر شرایط بیرونی. دلهای گرفتار ترس رو با ایمان همراه کن و درای تازه‌ای از رحمت و گشایش پیش روی این همسفرای این لحظه من قرار بده. با چنین مقدمه‌ای خواستم ذهن خودم و خودتو آماده کنم برای دریافت پیام امروز از کائنات در قامت کلام حافظ. سکوت میکنم تا تو تمرکز کنیم. خب اگه آماده ای بریم سراغ غزل 300 از لسان غیب حافظ شیرازی که میگه: هزار دشمنم ار می کند قصد هلاک، گرم تو دوستی از دشمنان ندارم باک. مرا امید وصال تو زنده می دارد، وگرنه هر دمم از هجر توست بیم هلاک. نفس نفس اگر از باد نشنوم بویش، زمان زمان چو گل از غم کنم گریبان چاک. رود به خواب دو چشم از خیال تو، هیهات بود صبور دل اندر فراق تو حاشاک. اگر تو زخم زنی به که دیگری مرهم، وگر تو زهر دهی به که دیگری تریاک. انان مپیچ که گر میزنی به شمشیرم، سپر کنم سر و دستت ندارم از فتراک. تو را چنان که تویی هر نظر کجا بیند، به قدر دانش خود هر کسی کند ادراک. به چشم خلق عزیز جهان شود حافظ، که بر در تو نهد روی مسکنت بر خاک. بریم با هم سراغ تعبیر ابیات و در ادامش هم پیام و فال امروزمون. توی بیت اول میگه اگر 1000 نفر قصد آسیب رسوندن به منو داشته باشن، تا وقتی که تو همراه و دوست من باشی از دشمنانم نمیترسم. تو این بیت داره درباره یک قدرت درونی صحبت میکنه. قدرتی که از وابستگی به حمایت‌های بیرونی نمیاد که مثلا یه رفیق پرزور و پرقدرتی داشته باشم. به یک حقیقت عمیق رسیده، به خداوند، به عشق پاک، به مسیر درست زندگی خودش اعتماد پیدا کرده و ترس از قضاوت‌ها و مخالفت‌ها رو کمرنگ میدونه. حالا یعنی چی؟ توی زندگی امروز خیلی از انسان‌ها انرژی زیادی صرف نگرانی درباره نظر دیگران میکنن. ترس از شکست خوردن ندارن، ترس از پذیرفته نشدن یا ترس از مسیرهای ناشناخته دارن و گاهی همین ترس‌ها باعث توقفشون میشه. حافظ یادآوری میکنه که داشتن یک تکیه‌گاه معنوی، یک طرز تفکر درست انسان رو میتونه در برابر فشارهای بیرون مقاوم‌تر کنه. گاهی لازمه به جای شمردن تعداد کسایی که مخالف ما هستن ببینیم چه چیزی در درون ما اونقدر ارزشمنده که براش
ایستادگی میکنیم. تو بیت دوم میگه مرا امید وصال تو زنده می‌دارد وگرنه هر دمم از هجر توست بیم هلاک. مشخصه، میگه تنها امید رسیدن به توئه که منو زنده نگه داشته وگرنه دوری از تو هر لحظه منو از پا در میاره. این بیت درباره نیروی امیده، اما نه یک امید سطحی که فقط منتظر یک اتفاق بیرونیه. حافظ از امیدی حرف میزنه که به زندگی معنا میده. انسان بدون داشتن یک مقصد حتی اگر امکانات زیادی داشته باشه باز ممکنه احساس پوچی کنه. خیلی از خستگی‌های روحی امروز از اینجا میاد که افراد نمیدونن برای چه چیزی دارن تلاش میکنن. توی روابط کار، رشد شخصی و مسیر زندگی داشتن تصویری روشن از چیزی که دوستش داریم و هدفمونه که دلمون بخواد به اون برسیم انرژی ادامه دادن ایجاد میکنه. حافظ خیلی راحت میگه گاهی همین امید رسیدن خودش بخشی از رسیدنه، چون انسان رو زنده و امیدوار نگه میداره و باعث میشه که انسان حرکت کنه. نفس نفس اگر از باد نشنوم بویش، زمان زمان چو گل از غم کنم گریبان چاک. اگر لحظه‌ای بوی حضورش رو احساس نکنم از شدت دلتنگی مثل گلی که در اندوه شکفته شدن هست بیقرار میشم. حافظ داره از شدت دلبستگی عاشقانش سخن میگه، اما خب یه کمی باید اونورتر قضیه رو ببینیم دیگه. یه لایه عمیق‌تر توی این بیت داره درباره نیاز انسان به معنا حرف میزنه. گاهی انسان در ظاهر همه چیز داره اما احساس میکنه یه چیزی توی زندگی کمه. این کمبود همیشه مادی نیست، گاهی نبود آرامشه، هدف یا احساس ارتباط عمیق با زندگی. این بیت به من و تو داره یادآوری میکنه که روحمون فقط با سرگرمی و مشغله آروم نمیشه. انسان نیاز داره چیزی رو توی زندگی پیدا کنه که قلبش رو به حرکت بیاره، چیزی که باعث بشه صبحها با انگیزه و شوق از خواب بیدار بشی. رفت به خواب دو چشم از خیال تو، هیهات بود صبور دل اندر فراق تو حاشای. میگه که فکر میکنی چشم من بدون فکر و خیال تو به خواب میره؟ داره میپرسه و پاسخ چیه؟ میگه هرگز. آیا دل من میتونه دوری تو رو تحمل کنه؟ باز هم پرسشیه. میگه چنین چیزی ممکن نیست. حافظ توی این بیت داره تصویری از یک دلی رو نشون میده، یک تصوری رو میخواد پیش روی من رو تو بیاره که با تمام وجودش با عشق پیوند خورده شخصیتش. توی نگاه عرفانی این عشق دلبستگی یک انسان نیستش دیگه، این نمیتونه باشه و به نظر من اشاره به اشتیاق روح برای رسیدن به مسیریه که قلباً بهش باور داره. خب تو زندگی امروز هم تجارب مشابهش رو داریم دیگه. گاهی یه موضوع اونقدر برای ما مهم میشه که ذهن حتی در سکوت شب هم نمیتونه رهاش کنه. ذهن مدام داره صحبت میکنه، انگار یه رادیوی کنار گوشمون مدام داره یه چیزی رو میگه، یک تصمیم بزرگ، یک رابطه مهم، یک آرزو یا اون مسیر. اما پیام عمیق حافظ این نیست که انسان باید در نگرانی غرق بشه. میگه وقتی چیزی برای ما ارزشمنده باید اونو با تمام وجود بشناسیم و برای رسیدن بهش همراه باشیم. اما چجوری همراه باشیم؟ با صبر و آگاهی، با عشق واقعی. اون موقع است که دیگه اون عشق با کمک اون آگاهی باعث میشه که دیگه ما بیقرار نباشیم. اون بیقراریه که میتونه مانع رشد و تغییر بشه. اگر تو زخم زنی به که دیگری مرهم، وگر تو زهر دهی به که دیگری تریاک. اگر آسیب یا رنجی از طرف تو به من برسه برام بهتر از اینه که یکی دیگه بخواد منو درمون کنه. اگر تو به من تلخی بدی برام ارزشمندتر از اون شیرینیه که یکی دیگه برای من برنامه داشته باشه. این بیت یک نگاه عمیق به خود غزل داره.
حافظ داره از عشق سخن میگه که حتی سختی های مسیر رو هم پذیرفته. توی نگاه عرفانی و توی فلسفه حافظ، عاشق واقعی فقط به دنبال راحتی نیست، بلکه به دنبال حقیقت و نزدیک شدن به خویشتنه. حالا سوال پیش میاد که تو زندگی امروز این چه دخلی به ما داره؟ نگاهمون اینجوریه بهش که خیلی از روابط زمانی ارزش خودشون رو نشون میدن که با چالش روبرو بشن. گاهی کسی که برای ما مهمه ناخواسته باعث رنج ما میشه، اما تفاوت بزرگی بین یک رنج سازنده و یک آسیب مخربه. داره به ما یاد میده که هر چیزی رو فقط با ظاهرش قضاوت نکنیم. گاهی یک تجربه سخت میتونه باعث شناخت بیشتر خودمون بشه، باعث اصلاح مسیر بشه، باعث پیدا کردن قدرت‌های پنهون وجودمون بشه. عنان مپیچ که گر میزنی به شمشیرم، سپر کنم سر و دست ندارم از فتراک. حافظ میگه راه خودت رو تغییر نده. اگه قراره با شمشیرت منو بزنی، من تکون نمیخورم، سر و جونم رو سپر میکنم و از تو روی بر نمیگردونم. این بیت حافظ داره از تسلیم در برابر عشق سخن میگه. اما خب دیگه همه ما میدونیم این تسلیم از سر ضعف نیست. گاهی انسان به چیزی عمیقاً باور داره و حاضر برای اون سختی مسیر رو تحمل کنه. توی دنیا امروز موفقیت توی خیلی از مسیرها نیازمند همین ویژگیه، داشتن همین فضیلته، چه در یادگیری، چه در ساختن یک رابطه سالم، چه در رسیدن به اهداف شخصی. خیلی از افراد با اولین مانع مسیر خودشون رو عوض میکنن، راهو میرن یک سمت دیگه. حافظ یادآوری میکنه که بعضی از ارزش‌ها اونقدر مهمه که باید براش صبر کنی و احتمال این داره که داری امتحان میشی. تو را چنان که تویی هر نظر کجا بیند، به قدر دانش خود هر کسی ادراک. هیچ کس نمیتونه تو رو اونجوری که واقعا هستی ببینه. هر کسی به اندازه فهم و شناخت خودش رو درک میکنه. این بیت یکی از مهمترین پیام‌های شناخت انسان. حافظ میگه برداشت دیگران همیشه تصویر کامل حقیقت نیست، چون هر کسی دنیا رو داره از پنجره و تجربیات خودش داره نگاه میکنه دیگه. توی زندگی امروز هم خیلی از این داستان‌ها و ناراحتی‌های ما از اینجا شکل میگیره که انتظار داریم همه کاملا ما رو بفهمن، اما انسان‌ها محدودیت‌های خودشونو دارن. منم محدودیت‌های خودمو دارم. وقتی اینو بپذیرم متوجه میشم که قرار نیست همیشه همه چی باب میل من باشه. گاهی لازمه به جای تلاش بی پایان برای ثابت کردن خودم به دیگران، مسیر رشد و شناخت درونی خودم رو ادامه بدم دیگه. ارزش واقعی انسان وابسته به برداشت دیگران نیست. و این میشه که در بیت آخر میگه به چشم خلق عزیز جهان شود حافظ، که بر در تو نهد روی مسکنت بر خاک. حافظ زمانی در نگاه مردم عزیز و ارزشمند میشه که در برابر تو با فروتنی و تواضع سر فرود بیاره. حافظ در پایان غزل راز بزرگی داره بیان میکنه دیگه. میگه عزت واقعی از نمایش قدرت نمیاد، بلکه از فروتنی و اتصال به حقیقت درونی سرچشمه میگیره. توی دنیای امروز من و تو خیلی‌ها تلاش میکنن با نشون دادن موفقیتشون به دیگران، دارایی‌ها یا جایگاه خودشون رو بخوام بالاتر نشون بدن. اما احترام عمیق چیزی نیست که فقط با ظاهر ساخته میشه. انسانی که خودشو بهتر میشناسه متوجه میشه که نیاز کمتری به ثابت کردن خودش داره. آرامش و صداقت و فروتنی ویژگیه که در طول زمان جایگاه واقعی انسان رو در دل دیگران میسازه. و پیام اصلی این غزل به نظر من این قدرت عشق رو داره نشون میده. قدرت عشقی که انسان رو از ترسای کوچیک و این نگرانی‌های زودگذر عبور میده. حافظ نشون میده که وقتی دل به یک حقیقت بزرگتر متصل میشه، دشمنی‌ها، سختی‌ها، موانع که توی مسیر قرار میگیره انگار از آدم کنده میشه. این عشق توی نگاه حافظ یک نیرویی که انسانو از خود محدود شدهش بیرون میاره و بهش یاد میده که زندگی فقط مجموعی از اتفاقات بیرونی نیست، بلکه سفری درونی
برای شناخت رشد و نزدیک شدن به معنای عمیق وجوده. و چیزی رو که دوست دارم همین جا بگم، این که چیزی که طی این مدت از حافظ یاد گرفتم، برداشت کردم و فکر میکنم که تو هم این تجربه رو داری، این باوره، این عشق اینجوری نیست که یک دفعه رخ بده و موندگار بشه و این آگاهی دیگه با من و تو همراه بشه. فهمیدم از خود حافظ که این بده بستونه، یه روزی باورت کم میشه، یه روز زیاد میشه، ولی لحظه ای که دوباره به یادش میافتی، دوباره از این ابزار، از این عشق استفاده میکنی، اون اتفاقا میره بیرون. اگر قرار بود هر آگاهی بیاد و موندگار بشه که دیگه درد و مشکلی نبود. بعضی جاها ایمان ضعیف میشه، اون توکلت به اون نیروی برتر کم رنگ میشه. داره به من و تو یاد میده که اینو هر لحظه میتونی دوباره بهش رجوع کنی. انسان امروز میونه فشارهای فراوون داره زندگی میکنه، نگرانی درباره آینده، مقایسه شدن، ترس از شکست، خستگی، این دنیای پرسرعت ارتباطات، این داستانهای زندگی. و توی یک پادکست دیگه، یه جای دیگه توی اون چنلم که این بالا لینکشو میذارم که همین الان که مربوط به توسعه فردی میشه، حالتی رو داره انسان تحت عنوان بقا، انسان اولیه، یاد گرفته که به یک سری از واکنش ها برای ادامه حیاتش یک سری ریاکشن نشون میده. و امروز حتی یک SMS، یک تماس تلفنی میتونه من و تو رو ببره تو اون حالت فرار، تو حالت سکوت، تو حالت صبر، تو حالت حمله کردن. و خیلی سخته برای ذهن امروز که بخوایم اینها رو از همدیگه تفکیک بکنیم. حافظ به درستی داره به من و تو یاد میده که هر موقع دیدی تو این تله افتادی، گیر کردی، رفتی رو حالت سیو مود، رفتی رو حالت بقا، خودتو بیار بیرون. داشتن یک باور عمیق و یک هدف روشن میتونه یک چراغی باشه تو دل تاریکی. گاهی شرایط بیرونی تغییر نمیکنه، اما نگاه ما به اون شرایط تغییر میکنه. وقتی بدونیم برای چه چیزی داریم تلاش میکنیم، تحمل سختیامون آسون تر میشه و حتی تجربه های دشوارتر هم میتونه یک فرصتی برای شناخت بیشتر خودمون و قابلیت های خودمون باشه. و اینو باید بگم که مگه میشه توی پیام حافظ تو امید رو نبینی؟ این غزل دعوتیه که توی طوفان‌های زندگی ریشه های درونی خودتو محکمتر ببینی. همه انسان ها روزهایی از تردید و فاصله و انتظار تجربه کردن دیگه، اما اون چیزی که مسیر رو روشن نگه میداره امیدیه که در قلب انسان زنده است. شاید همیشه پاسخ ها سریع به دست نیاد، اما هر قدمی که با آگاهی، صبر، عشق برداشته میشه، انسان رو به یک نسخه کاملتر از خودش تبدیل میکنه. و بریم سراغ فال این غزل، اون چیزی که در ابتدا نیت کردی. این فال حافظ میتونه نشانه دوره‌ای باشه که باید بیشتر از همیشه به نیروی درونی خودت اعتماد کنی. یعنی شاید توی یک تله گیر افتادی، شاید توی یک برهه‌ای از زندگی باشی که فکر کنی دیگه زورت تموم شده، شاید توی شرایطی قرار گرفتی که باید احساس کنی موانعی سر راهت وجود داره که باید اینها برداشته بشه. اما پیام این غزل اینه که وجود یک هدف، یک باور، یک انگیزه عمیق میتونه تو رو وارد مرحله‌ای کنه که بتونی از این موانع عبور کنی. اگر نیتی درباره یک رابطه، یک تصمیم مهم، مسیر کاری یا شروعی تازه داری، این غزل دعوتت میکنه که فقط بر اساس ترس تصمیم نگیری. گاهی فاصله ها، تأخیرها یا سختی های موقت فرصتیه برای شناخت بهتر شرایط. اگر توی مسائل عاطفی نیت داشتی، این فال داره یادآوری میکنه که ارزش یک ارتباط فقط توی لحظه های آسون مشخص نمیشه، بلکه در میزان صداقت، درک و
رشد دو طرف خودشو نشون میده. بهتر احساسات خودتو با آگاهی همراه کنی و اجازه ندی نگرانی ها جای حقیقت رو بگیره. در مسیر کاری و زندگی شخصی این غزل نشونه‌ای برای حفظ امید و ادامه دادن با صبره. شاید نتیجه‌ای که منتظرش هستی هنوز کامل آشکار نشده باشه، اما تلاش‌های درست و قدم‌های آگاهانه بی اثر نمیمونه. این فال وعده قطعی آینده رو بهت نمیده، اما مثل یک آینه داره بهت کمک میکنه که با نگاه تازه تری به مسیر خودت نگاه کنی. گاهی پاسخ یک نیت قبل از اون که در بیرون پیدا بشه به خدا که در تغییر نگاه و قدرتیه که درون خودت پیدا میکنی. و این بود پیام امروز. گاهی یه غزل فقط یه چند بیت شعر نیست، به خدا پنجره‌ای برای دیدن بخشایی از خودمون که توی شلوغی زندگی فراموشش کردیم ببینیم. اگر این غزل با دلت ارتباطی برقرار کرد، خوشحال میشم که نیتت یا حست یا برداشتی که ازش داشتی رو توی کامنت ها بهم بگی. و اگر دوست داری در مسیر شناخت خودت، آرامش ذهن و پیام‌های پنهون شعر حافظ همراه باشی، حتما چنل رو دنبال کن و این پیام رو هم لایک کن. تا دیدار بعدی امیدوارم هر قدمی که توی زندگیت برمیداری تو رو به آرامش و آگاهی و روشنایی بیشتری نزدیک کنه. همیشه دلتون امیدوار و نگاهتون روشن. پوینده باشی و پایدار.